اگه فکر میکنی همه مدل کتلتی رو امتحان کردی، این یکی نظرتو عوض میکنه. چون با مواد کم و دم دستی یه طعم خاص درست میشه. اول عدس قرمز رو خوب شستم، بعد به اندازه یه بند انگشت روش آب ریختم و گذاشتم حدود 20 دقیقه بپزه تا نرم بشه. عدس سرشار از پروتئین گیاهی و برای همین هم سیر کننده و مقوی هست. برگ بو هم انداختم توی عدس تا خوش عطر بشه. یه دونه پیاز رو به صورت نگینی ریز خورد کردم. چون پیاز هرچه ریزتر باشه مزه‌اش توی غذا بهتر پخش میشه. کمی روغن ریختم داخل تابه و پیاز رو تفت دادم تا سبک و شیشه‌ای بشه. تا پیاز داشت تفت میخورد یه دونه هویج رو رنده درشت کردم. هویج هم به کتلت رنگ میده هم خوش عطرش میکنه. حالا هویج رو به پیاز اضافه کردم و تفت دادم تا بافتش نرم بشه. نصف فلفل دلمه‌ای قرمز رو هم نگینی ریز خورد کردم. حالا فلفل دلمه‌ای رو به پیاز و هویج اضافه کردم و تفت دادم تا همه مواد با هم نرم و خوش رنگ بشن. بعد عدس پخته شده رو ریختم داخل کاسه و گذاشتم مقداری از حرارت بیفته. حالا پیاز و سبزیجات تفت داده شده رو بهش اضافه کردم. وقت اضافه کردن ادویه هاست که من از زردچوبه، ادویه کاری، فلفل سیاه و پاپریکا استفاده کردم. برای چسبندگی بهتر کتلت 3 قاشق غذاخوری پودر سوخاری هم ریختم. اگه پودر سوخاری نداشتین میتونین به جاش از آرد سفید هم استفاده کنین. نمک و مقداری جعفری خرد شده رو هم اضافه کردم و مواد کتلت رو حسابی مخلوط کردم تا همه مزه ها به خورد هم برن و بافتش هم منسجم بشه. اگه دیدین چسبندگی کتلت کم بود میتونی یه عدد تخم مرغ هم بهش بزنید. به اندازه یه دونه نارنگی از مواد برداشتم و بهش شکل دادم. اگه عطر این غذا به دلتون نشست خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. داخل پودر سوخاری هم زدم که باعث میشه کتلت از بیرون ترد و طلایی بشه. همه کتلت ها رو آماده کردم و 20 دقیقه زمان دادم تا کامل سرد بشن چون اگه با گرمی سرخ کنید ممکنه کتلت از هم باز بشه. بعد داخل تابه مقداری روغن ریختم. وقتی که داغ شد کتلت ها رو سرخ کردم. موقع سرخ کردن حرارت باید ملایم باشه تا کتلت خوب مغز پخت بشه و نسوزه. واقعا هرچی از عطر و طعم این کتلت بگم کم گفتم. پیشنهاد میکنم برای یک بارم شده امتحان کنید. مرسی که همراه هم بودین. تا ویدیوی بعدی دلتون شاد و غذاتون خوش‌طعم.